توی این ویدیو یه قالب مکالمه میخوام بهتون یاد بدم که خیلی پر استفاده است. هم توی صحبت کردن زیاد ازش استفاده میکنید، هم توی لیسنینگ خیلی میشنوید. باید این قالب های انگلیسی رو خوب بلد باشید تا درک مطلب مناسبی داشته باشید. لطفاً کانالم رو سابسکرایب کن، حتما تا آخر این ویدیو همراه من باش. درود دوستای خوبم، امیدوارم که حالتون عالی باشه و روز خیلی خوبی رو سپری کرده باشید. خب توی این ویدیو میخوایم راجع به یکی از مهمترین و پرکاربردترین قالب‌های مکالمه صحبت کنیم که اگر شما قالب‌های مکالمه رو به خوبی یاد بگیرید و تمرین کنید، توی صحبت کردن کارتون خیلی راحته. ببینید، صحبت کردن به هر زبانی یک پروسه کاملا تکراریه. یعنی یک قالب انگلیسی، یا راحت تر میگم یک جمله انگلیسی، فقط قرار نیست راجع به یک چیزی استفاده بشه. شما اون مطلبی که یاد گرفتید، اون جمله‌ای که یاد گرفتید، اون قالبی که یاد گرفتید، همه جا میتونید ازش استفاده کنید. یا موقع شنیدن همون قالب رو راجع به این موضوع میشنوید، راجع به یک موضوع دیگه هم میشنوید. تکرار میشه، یک پروسه کاملا تکراریه. این یعنی چی؟ یعنی اگر مرتب و مستمر تو بحر زبان باشید، هر روز زبان کار کنید، هر روز زبان رو بشنوید، بعد از یه مدت عادی میشه واسهتون. اینقدر که تکرار میشه، انگلیسی تثبیت میشه. خیلی ها نگران اینن که مطلبی که یاد میگیرند فراموش میشه. خب شما باید این تکنیک رو استفاده کنید، مستمر کار کنید. یعنی انگلیسی رو هر روز کار کنید. مهمتر از اون، هر روز انگلیسی رو بشنوید. پادکستی داشته باشید، فایل های صوتی داشته باشید، بشنوید. بعد یه مدت، بعد چند ماه، گفتم یک پروسه کاملا تکراری میشه واسهتون. جملات واسهتون تکراریه. مطالبی که میشنوید راجع به هر موضوعی چندین بار واسهتون تکرار شده و جا افتاده. اون موقع دیگه یه حسی بهتون دست میده که چقدر راحت میفهمید، چقدر راحت صحبت میکنید، بدون فکر کردن صحبت میکنید. پس لازمش اینه که این قالب‌های مکالمه رو خوب یاد بگیرید و تمرین کنید. حالا قالبی که الان میخوایم در موردش صحبت کنیم، توی فارسی به این صورت میگیم که مثلا تا جایی که من میدونم، مثلا فلانی خونه است الان، تا جایی که من میدونم فلانی فلان دانشگاه قبول شد، تا جایی که من میدونم این اتفاق افتاد، تا جایی که من میدونم فردا قرار این اتفاق بیفته. یعنی توی همه زمانها میتونید از این قالب استفاده کنید. تا جایی که من میدونم. به انگلیسی میگید as far as I know. as far as I know. تا جایی که من میدونم. as far as I know. تا جایی که من میدونم. حالا مثال میزنم. مثلا میگم as far as I know she likes chocolate. as far as I know she likes chocolate. تا جایی که من میدونم اون شکلات دوست داره. she، اون خانومه، در مورد یه دختر صحبت میکنیم. as far as I know، تا جایی که من میدونم she likes chocolate. اون شکلات دوست داره. she likes، چون یه نفر دیگه است. she likes chocolate. اون شکلات دوست داره. یا یک مثال دیگه میگم as far as I know it's gonna rain today. as far as I know it's gonna rain today. تا جایی که من میدونم امروز قرار بارون بیاد، بارون بباره. as far as I know، تا جایی که من میدونم it's gonna rain today. it's gonna rain، قرار بارون بباره. it's gonna rain today، امروز. it's gonna rain today، قرار امروز بارون بباره.
As far as I know, it's gonna rain today. تا جایی که من میدونم قراره امروز بارون بیاد. پس as far as I know تا جایی که من میدونم. چند تا مثال دیگه هم بزنم که این مطلب خوب واسهتون جا بیفته. As far as I know, he is at home right now. As far as I know, he is at home right now. تا جایی که میدونم همین الان خونه است. He is at home. خونه است. Right now. همین الان. As far as I know. تا جایی که من میدونم. As far as I know, he is at home right now. تا جایی که میدونم الان خونه است. یه مثال دیگه. As far as I know, the store opens at 9 a.m. As far as I know, the store opens at 9 a.m. خب یعنی چی؟ As far as I know تا جایی که من میدونم the store مغازه فروشگاه opens باز میکنه یا باز میشه at 9 a.m. ساعت 9 صبح a.m. قبل از ظهر یا همون صبح at 9 a.m. 9 صبح. As far as I know the store opens at 9 a.m. تا جایی که میدونم فروشگاه باز میشه ساعت 9 صبح. این مثالا رو خوب یاد بگیرید. حالتهای مختلفش رو دیگه خودتون میتونید بسازید. من سعی میکنم توی همه زمانها مثال بزنم که بعد خودتون هر جوری که دوست داشتید تغییر بدید. هرچند این مثال هایی که میزنم خودش خیلی خیلی پرکار برده. As far as I know, she is still living in New York. As far as I know, she is still living in New York. تا جایی که من میدونم هنوز نیویورک داره زندگی میکنه. As far as I know تا جایی که میدونم. Still یعنی هنوز. Still هنوز. She is still living. هنوز داره زندگی میکنه. In New York. داخل نیویورک. As far as I know, she is still living in New York. بازم مثال میزنم که بهتر یاد بگیرید. As far as I know, they are planning to move to a new house. As far as I know, they are planning to move to a new house. تا جایی که من میدونم اونا دارن برنامه‌ریزی میکنن که برن یا جابجا بشن به یک خونه جدید. As far as I know تا جایی که من میدونم they are planning. اونا دارن پلن میچینن. دارن برنامه‌ریزی میکنن. They are planning to move. دارن برنامه‌ریزی میکنن که move بشن. جابجا بشن. To a new house. به یک خونه جدید. As far as I know, they are planning to move to a new house. بازم مثال میزنم. یه خورده سبک جمله سازی رو هم عوض میکنم که با این سبک هم آشنا بشید. As far as I know, the concert tickets are sold out. As far as I know, the concert tickets are sold out. یعنی چی؟ تا جایی که من میدونم بلیط های کنسرت تموم شدن. Sold out. تموم شدن. The concert tickets are sold out. بلیط های کنسرت. The concert tickets. Ticket یعنی بلیط. The concert tickets. بلیط های کنسرت are sold out. تموم شدن. As far as I know, the concert tickets are sold out. تا جایی که من میدونم بلیط های کنسرت تموم شدن. خب این یک قالب مکالمه بسیار بسیار پرکاربرده. خیلی توی صحبت کردن ازش استفاده میشه. تا جایی که من میدونم فلانی این کارو نکرد. تا جایی که من میدونم این اتفاق داره میفته. تا جایی که من میدونم هفته بعد فلانی میخواد این کارو کنه. ببین توی همه زمانها کاربرد داره. حالا من یک سری مثال واسهتون زدم که خیلی پر استفاده است. از شما انتظار دارم شما هم چند مثال توی کامنت ها حتما بنویسید که اگر ایرادی داشته باشه اشکالی داشته باشه من اون رو برطرف کنم تا درستش رو یاد بگیرید. یه تعامل دو طرفه‌ای باید داشته باشیم.
کجا؟ توی کامنت ها. تنها جایی که میتونیم با هم دیگه در ارتباط باشیم توی همین کامنت هاست. پس حتما سعی کنید یکی دو تا مثال از این الگویی که یاد دادم، از این قالب مکالمه بسازید که من هم اونو تصحیح کنم. امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه. لطفاً ویدیوم رو لایک کنید تا به واسطه لایک های قشنگ شما ویدیوی من و کانال من مورد حمایت قرار بگیره. لطفاً هر نظری راجع به نحوه آموزش دادن من دارید حتما توی کامنت ها بیان کنید. من خیلی خوشحال میشم از اینکه نظرات شما عزیزان رو بخونم. لطفاً کانالم رو هم سابسکرایب داشته باشید تا با ویدیوهای بعدی همراه همدیگه باشیم.